بله، بخش جالب و دیدنی چند چند تقدیم تک تک شما خوبان عزیزان شد. امید که شما هم لذت برده باشین، امید است که در او بخش لذت برده باشین. اما حالا فعلا بخش گپ هستیم. بخش گپ هم بسیار یک مهمان عزیز و بزرگوار در کنار ما میباشه. اما اینکه مهمان ما کی هستن، رازیه جان برتان میگه. تشکر مسئله جان. بله، مهمان گپ ما آقای روح الله حمزه سخنگوی ریاست تذکره های الکترونیکی با ما خواهند بود و صحبت می داشته باشیم. فعلا هم حضور پیدا می کنم. از شما اومدین، صبحتون بخیر. اصل صبحانات بریم سرمی اصل گپ. خوب است مهم. خب درست است، بخاطر از اینکه پروسر برنامه گفتن که آقای احمدزاده میگه تاک صبحانان نخورم یک کلمه گپم نمیزنم. راستی هم که گپ شد. پس میرم صبحانه. سلامت سلامت. فرمایید. آقای احمدزاده صبحتان بخیر و خوش آمدین. تشکر بسیار دارم، صبح شما هم بخیر. امیدوارم که برنامه‌تان خوب سپری شود. سلامت باشین، دیرتر رسیدین، خیر باشه. بگم ما چیزی نمیگیم. والا که همکارا صحبت هم کردیم، فکر کنم سوی تفاهم شده بود. گرچه من همیش عادت دارم با رسانه، چون خودم در رسانه کار کردیم، وقت خیلی مهم است که باید در به وقت زمان معین خود برسیم. بله، یعنی به وقت رسیدین؟ خب به نظر من که فکر کنم یک پنج ده دقیقه. و هم دلیل چی بود که ازدحام ترافیکی و ازدحام کابل واقعا سیلابایی که در کابل شما شاهدش هستید باعث شد که ازدحام خیلی زیاد شدن و به خصوص همین سرک وزیر اکبر خان ازدحام ترافیکی خیلی زیاد است. خب خیر باشه، دیگه به او دلیل پنج دقیقه نواختر رسیدم. خیر باشه، شما برنامه دیگه داشتین. از سفر بخیر اومده. سلامت سلامت، بخیر باشه. سلامت شکر. خب بله رضیه جان، سوالات تشروع میکنی؟ مسئله جان اول خود سوال کن. اول که نظم هست، سوالات بله و نه خیلی هست. خب هستون میپرسم؟ نه سوالات مست رضیه جان، سوالات خودت میگی. خیر باشه. سوالی که میخوایم ازتان بپرسیم این هست که اولین روز مکتب رفتنتان آیا یادتان هست یا خیر؟ که شما رو مکتب برد و دقیق یادتان هست یا کم کم یادتان میاد؟ خب من اول فکر کردم که بحث کاری است. خب بحث شخصی است. خب بسیار خوب. من بسیار خرد بودم که از اون طفولیت مادر جان قصه میکردن که روزایی که من کودکستان میرفتم و خیلی به زور مرا میبردن و یک موترک فلوکس در وقت پدر جانم داشتم، بازم و سیت پشت سر من میشتم تا امو چارایی که باز دور میخوره امی طرف خانه دست مینماتا و گیریه بود. هر روز من مینماتا بود. با وجود از این که برادر من فتا جانم شما میشناسین، یک جا بودیم همراهی ما، ولی باز هم این مشکل می داشتیم. خب این اطفال در مجموع این مشکلات می داشته باشن، چون در یک محیط که آموخت می گیرن، وقتی که میرن به محیط دیگه تازه برشان می باشه، همه چیز نو می باشه، فکر می کنه که من در یک جایی هستم کس با ما محبت نمی کنه، من برشان ارزش ندارم و این محیط است که شاید من روز به روز خراب شده برم. در حالی که برعکس است، چون درک طفل در اونجا پایینه. دقیقاً. و مکتب و مازل قیاسمات مشکلات خود داشت. بله. ولی ذهن آماده شده بود در کودکستان. بله. که باید بعد از این بری یک مرحله بالاتر از که مکتب است. ولی مکتب باز مشکلاتش کمتر بود. پوانتون به مراتب خوبتر بود. دیگه واقعا دوره ای است که انسان پر از خاطره ها بر انسان می باشه. بله. چی دوره طفولیت کودکستان و به یاد آدم نمی باشه قدر. ولی بزرگا قسم میکنم باز آدم فکر میکنه که جالب بود. بله. و حالا هم شما از قصه والدینتون گفتین، درست؟ آها. بله. آقای احمدزاده شما در تلویزیون های خیلی زیاد رفتین، هم قسم که پیشتر خودتون یادآور شدین، همینگی از کاربار پرسان کردن. اما ما دوست داریم که بیشتر در مورد
کاربار نریم، چون همه یورا پرسان کردن حالا چیزای نوره میخوایم در می صحبت داشته باشیم، به خاطر سوالای ما متفاوت هستن. تذکره های الکترونیکی گفتین، خیر است امروز از خودتان بگه در مورد رشته تحصیلیتان میخوایم بدانه در کدام رشته تحصیل کردین؟ بسیار خوب، من شوق علاقه که در دوران مکتب داشتم به ژورنالیسم بسیار دوست داشتم و من از صنف 12 مکتب علاقه داشتم که باید برم به دنیای مطبوعات و رسانه و در مکتب فرصت اندک پیدا میکردم بازم یک چی کلان مقالا و روزنامه با من میبود، بازور من اکتنگ یکی از نطاقه را میکردم که اونمو زمان مشهور بودن اونا. در یک زمان خودت باید یک کسر الگو قرار بگیری، تو یک زمان که پیش میری تا خودت رای خود بر خود اختیار کنی، باز یک زمان میرسه که خودت الگو بر دیگران میشی، یک در هر بخش باشه، مثلا پیشتر برادرای ما بودن در بخش موسیقی یا هم ورزش یا هم همین ژورنالیسم یا هم سیاست یا اقتصاد، هر بخش که باشه، هر کوچه‌ای که باشه، خودت باید در او کوچه خیلی بلد باشی، هر جویچه‌شه، هر جمپشه، هر سنگشه و هر قدمهشه، و اگر خود چنین نباشی باز الگو نمیتونی بشی، درست؟ من علاقه داشتم زیاد به، بعدم که من خود داخل شدم باز گفتم که ژورنالیسم یک هنر است، هر یک دکتر میتونه یک ژورنالیست بسیار خوب باشه، یک انجینیر میتونه یک ژورنالیست بسیار خوب باشه، ولی یک ژورنالیست نمیتونه که یک حقوقدان بسیار خوب باشه، یا هم یک دکتر نمیتونه حقوقدان باشه، یا هم یک حقوقدان نمیتونه دکتر باشه. به او اساس علاقه دیگه ما خیلی به حقوق و علوم سیاسی بود و بخش دیپلماسی خیلی علاقه داشتم و من او را آغاز کردم، بعدش کامیاب شدم و به پایان رسادم دوره لیسانس من. بعدش به خاطر برنامه ماستری ما فعلا برنامه زیر دست دارم که در کانادا معل خیر، او اختیاری است، یعنی مرحله را ما سپری کردیم که چی وقت ما باید آغاز کنم، اونه او اختیاری است که اگر یک سالش امسال میخوانین سال آخرشه شما میتونید، یعنی دو سمستر آخرشه، سه سال بعد، چهار سال بعد، پنج سال بعد هم بخوانید. به او دلیل او برنامه را معل خیر، برنامه ماستری ما به اونجا پلان دارم و به اون دلیل خودت هم پیشتر سوال کردی، یکان سفر ما که ماه قبل بود به اون دلیل به کانادا بود که آمادگی های ما گرفته شده، چون ما چهار سال در اونجا زندگی کردیم، از همه اوزای از اونجا آگاهی کامل دارم و آمادگی آمتام گرفته شده، امیدوار هستم که بخیر و پروسه کلان به پایان برسم انشالله. سوال های بله نخیر ولی سوالات پیش من هسته، من دوست دارم که شما به بله و نخیر جواب بتین. خیلی خوب، درست است؟ خوب است. آیا شما انسان صبوری هستید؟ خیلی زیاد نه. بله نخیر؟ خب بله. آیا دوست دارید فرزندانتان مثل شما باشن، یعنی در راه شما قدم زنن؟ نیفا مرسی هم کردیم، یعنی عروسی نکردیم، نامزده هستم. خب بسیار بله. آیا شما در مقابل حیوانات هم مهربان هستید و حیوانات را دوست دارید؟ کاملا بله. آیا در زندگی شما چیزی وجود دارد که از آن بترسید؟ نه خیر. آیا شکستن قلب دیگران باعث ناراحتی شما میشود و گاهی قلب کسی را شکستاندین؟ والا یه اردیش، هم بله داره هم نه خیر داره. کدامش بله است کدامش نه خیر؟ خب قلب کسی را نشکستاندیم، اما از شکستن قلب ناراحت میشین. دقیقاً. درسته. دوست دارید به دوران کودکیتان برگردید؟ کاملا. یکی از آرزوهای است که اکثرا اشخاص افراد این آرزو رو میداشته و کاش که بریم به جوانی و نوجوانی و کودکی. بله. آیا کدام وقت شده آشپزی کرده باشین و نمک از پیشتان زیاد شده باشه؟ بله، کس که مسافرت کرده او حتما در آشپزی این موارد رو روبرو میشن، بخصوص سوختاندن دیگ، نمک زیاد شدن، مرد زیاد شدن، این موارد، آب زیاد شدن، یا مثلا میبخشین اگر کم توضیحات بکنم. من این ماشپلو از مادرم پرسان کردم، گفتم این چه قسم پخته میشه؟ دیدم گفت این پخته کن، وقتی که ماش انداختم بعد از اینکه دیگ باز کردم کلش شوریده بود.
خیلی نال برنج اگر من دازم خیلی خود امو لذت نمی داشته باشه چون امو ماش کلش شاریده بود. خب اسما بگو چقدر مهارت دارن در آشپزی. حالا میخوایم که بدانم چگونه آهنگای را گاه گاه میشنوین و چگونه آهنگای را دوست دارین. به مخاطر سه بسی موسیقی را آماده کردیم که این سه بسی براتون نشر میشه. اگر قرار باشه که یکی را بشنیدن انتخاب بکنین کدام یکی را انتخاب میکنین که بشنوین؟ بسیار خوب. جان در رای جانون فدا شد چی بجا شد از گردنم این دای ندا شد چی بجا شد هر چند و مرا بمدی یاد می کنن یادش بخیر خاطر من شاد می کنن تو از شاه خرشی آهنگ اخیر وجه رستگار است. واقعا یک آهنگ است خیلی آرامش بخش هم است و خیلی شاد هم است و واقعا امو زنگ دلک میگن میبرداره و نمو تیگ آهنگ است و صدای خود وجه رستگار همیشه ماندگار بوده در دنیای موسیقی افغانستان. بله. و یک سوال اخیر که باید بسیار کوتاه هم جواب بدین. اگر قرار شود که در خارج از کشور زندگی بکنید نظر به شرایط و اوضاع افغانستان آیا دوست دارین که در خارج از کشور زندگی بکنید یا خیر با همین شرایط و با همین وضعیت می‌خواید که در افغانستان زندگی بکنید؟ رازی جان ببینین ما به خیلی کشورها سفر کردیم به شمول امریکا و کانادا. نه امریکا و نه هم کانادا شخصا به ما و به اکثر افغانای ما از اینجا میگم با وجود از اینکه ما اکثر افغان ها اینجا چی میکنن پتو پنهان میکنن این موارد را ولی ما واضح میگم ما قبولی کانادا را دارم من اسنادش را دارم و من گرین کارت از اونجا را دارم ولی اونجا جای نیست به خاطر بودن دقیقا اکثرا دوستا بر من میگن که میرفت آمدهای خودت زیاد به دلیل از اینکه خودت باید زیاد اونجا نباشی باید اینجا باشی پاسپورت زودتر بگیری من میگم نه بله. از همه لحاظ فقط کوتا میگم وطن خود به هیچ جای جوره نداره و وطن خود وطن خود با همه خرابیایش با همه مشکلات سپاسگزارم از دوستان عزیز تشکر از همراهی شما تا برنامه بعد خداوند یار و نگهدارتون خدا